آوان 18 سالگیش شب به پیچ و تاب آرام خفته است که در آوان 18 سالگیش به نامی دختر شعر نگفته است. درونی دست از استاد پنهان به نامی دختر خط می نوشتم. تراوش های احساسی دلم را برای یار خوشقد می نوشتم. به من نامه می دادم نهانی درونی برگ های گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده. به من نامه می دادم نهانی درونی برگ های گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده. درونی درس از کرسی آخر قطاری کاکلانش می شمردم و با زنجیره موی مهینش دلم را بسته با می سپردم. دلی من کاغذی ننوشته بود، در و نامی برا بنوشته بودم. جوانی نورس و ناکار دیده به او از سادگی دل بسته بودم. به او من نامه می دادم نهانی درونی برگ های گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده. به من نامه می دادم نهانی درونی برگ های گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده.